بایسا. نه سلمان نه. وای مگه دیوونه شدی پسرم؟ برم سلمان نکن. دیوونه شدم آره. چه کاری که داری میکنی؟ نکن خطرناکه. بده به من سلمان. کنار مادر اینجا رو گذاشتی رو سرت. ولم کن. مگه چی کار کردم؟ اینا بچه‌مو نمیدن. اینا پسرمو نمیدن. من چی کار کردم؟ چرا منو میگیرید؟ سر و صدا نکن بیا بریم. اینا دوستن. دکتر رومینا حالش خیلی بده، لطفاً بیاین. باشه. وای رومینای من چی شده؟ چی شده؟ بابا من که کاری نکردم. چرا منو دستگیر کردین؟ باید برین اون کادر بیمارستان رو دستگیر کنین. برین از اونا بازجویی کنین. مگه من چی کار کردم؟ کسی نیست حرف منو گوش کنه؟